من خستم از آدمایی که میان و وقتی بهشون عادت میکنی یهو اینا پدید میشن. خستم از این که هی نقش آدم قوی رو بازی کنم ولی ته دلم داره میلرزه. خستم از این که بفهمم بعضیا هیچ وقت نبودنم رو نفهمیدن، از حرفایی که نزدم، از اشکایی که نریختم، از دردایی که خوردم ولی به کسی نگفتم. خستم از مرور خاطراتی که تموم نشدن، فقط نصفه موندن. و تو کاش میفهمیدی من از نبودن تو نبودم شدم. دیگه نه امید دارم نه بغض، فقط یه سکوت مونده و یه خنده تلخ که حتی خودمم باورش ندارم.